صبا صابانمو بیار، دیرم شده. آخه واسه چی اون بیچاره رو اذیت میکنی شاهرخ؟ کیف میده مامان. الان میاد قیافشو ببینید. کریم به جای اینکه یه چیزی بهش بگی خودت هم داری میخندی؟ خب خواهر، من تو مسائل اینا چی میتونم بگم؟ الان ببینید. صبا من دارم میرم، خیلی دیر شده، خیلی طولش دادی. تو هم همش منو هول میکنی. اینم املت مورد علاقت. تو اینو بد عادتش کردی. آشپز داریم بعد خودت براش صبحونه درست میکنی؟ خوشم میاد به دستوراتش گوش بدم. صبا دخترم اینو بگیرش، خیلی اذیت میکنه. بیا بدش من. نه تو صبحونه تو بخور. مشکلی نیست. گوشی تو که یادت نرفته؟ نه برش داشتم. پرونده‌ای که جا نذاشتی میخواستی ببریشون. اونا رو هم گذاشتم. باشه خوب کردی. حالا بگو شب کی برمیگردی؟ هر روز همین سوال ازم میپرسی. جواب منم هر روز همونه. وقتی که میگی زودی میام خوشم میاد بشنوم. تو دیوونه‌ای. خیلی دیوونه. الان دیگه نیستم. منظورم این نبود. داشتم شوخی میکردم. دیگه از این شوخی ها نکن. چشم قربان، امر دیگه. دیرم شده. آره اینو بگیر. مراقب خودت هم باش. خداحافظ. خداحافظ. सजना वे दिल नहीं लगदा वे तेरे बाजू दुनिया तो कुछ नहीं सजदा वे रावा चखलो के तेरा